کسی که از روی طرح زده از روی دیوار خورشید یادش رفته. کسانی مثل خشایارشا و اینا خیلی زیاد به طرفدار میترا و طرز فکر میترائیسم بودن و خورشید در نهایت و مهر و مهریشت و اینا بعد در آینده از همینا هست که در دوره اشکانی وارد چیز میشه، وارد عربستان میشه. اینجا میبینید که خشایارشا جلو یک خورشیدی که مهر رو، یعنی یک شیری که خورشید رو براش بیاره. پس میبینیم همه اینا رو میخواستن از این به این نتیجه برسیم که برخلاف این که و اینجا خشایارشا تو یکی از نشانی هست، سکه‌ای هست، میبینیم که یه طرفش خشایارشا هست، یک طرفش شیره. پس اون طوری که ادیبای ما ادعا میکنن، از جمله مجتبی مینوی ادعا میکنه یا آقای کسروی ادعا میکنن و تمام کسانی که توی این قسمت ها پژوهش کردن ادعا میکنن، شیر و خورشید یک مسئله ساده که اونا مطرح میکنن در تاریخ ما نبوده. اونها به یک چیز خیلی ساده رفرنس میدن به قولی. چی میگن؟ میگن که در یکی در قونیه در سال 600-700 هجری یک پادشاهی بود که این خودشو به اسم غیاث الدین کیخسرو بود اسمش. این آدم از سلجوقیان بود و داستان شیر و خورشید و آقای مینوی و جناب کسروی از یک کتابی میارن که در کتاب اینطوری نوشته که کتاب از العبریه و میگن که نه، العبری هر چیزی که گفته چیزای قشنگی گفته، یعنی نخواسته قلوب کنه، خراب کنه یک کسی رو، یک تاریخ نویسی بوده. میگن که این آقا گفته که غیاث الدین کیخسرو عاشق یک دختر گرجی میشه. این دختر انقدر قشنگه که فکر میکنه که اگر سکه چاپ کنه این دختر تو سکه بیاد، مثلا شاههای ساسانی و اینا زناشون هم بعضی وقت تو سکه ها میگذاشتن. ولی شیخ ها میگن که نه، در اسلام حرومه که چهره یک آدم یا در نتیجه این خانوم بی قشنگی مثل خورشید می‌درخشه، بس به صورت خورشید تو هم که الاسد شیری شاهی بزرگی خرید، پس تو رو و خانومه رو به اسم شیر و خورشید می‌ذاره تو سکه. و این داستان دستاویز جمهوری اسلامی خودمون میشه. میگن که اگر شیر و خورشید نشانه از هوسبازی یک شاهزاده است، از روی پرچم باید حذف بشه. به چه خاطر میگن؟ به خاطری که مجتبی مینوی میگه که شیر و خورشید حاصل هوسبازی است. دقیقاً همین کارو، یعنی در نهایت اون نونی که مجتبی مینوی پخت در اثر کم مطالعه کردن سیستم، نبودن چیزایی که لازمه و مخالفت شدیدی هم به کسانی که میدونستن کرد. به خاطر یک اتوریته بود مجتبی مینوی. در انگلستان یک مقاله نوشت که بله این بی خود شیر رو باید برداریم، این نمونه نمیدونم سلطان مسعود غزنوی این آورده. چرا سلطان مسعود غزنوی اولین بار شیر رو آورد روی پرچمش گذاشت؟ خاطر که پدر بزرگش فکر میکرد که از آل ساسانیان هست، برای خودش یک شجره‌نامه درست کرده بود که سبکتکین به نمیدونم ساسانیان میرسه، همونطور که سامانیان درست کرده بودن که به بهرامی چوبین میرسه. این هم در نتیجه سلطان مسعود برای بازسازی و نشون دادنی که از خانواده‌های با شرف میاد، در نتیجه خودشو میخواست و در نتیجه آمد خورشید و شیر رو در پرچمش گذاشت، همونطور که در قدیما حتما آثار باستانی قدیم در نتیجه بر اساس همین سکه و 2 تا مقاله اون چیزی که این آقایون پختن به خورد ماها دادن، شیر و خورشید رو برداشتن و جاش یه چیز دیگه داشت. حالا شیر و خورشید و صفوی‌ها بعضی وقتا در درفشاشون اینطوری می‌کشیدن. این شیر و خورشیدها معمولاً با 4 پاشون رو زمین بودن و در آغازم در نزد قاجارا شیر و خورشید 4 پا بود، ولی کم کم ذوالفقار حضرت علی را به دستش دادن آمد
و در نتیجه ما شدیم شیر خورشید با ذوالفقار علی و برای همین هم مجاهدا از آخر که مخالفت میکردن که این نباشه بعد یادشون آمد که اینا بی احترامی کردن به شیر خورشید به ذوالفقار حضرت علی، این پرچم ایران رو با شیر خورشیدش دوباره برگردوندن توی سیستم اصلی مجاهدا، یعنی پرچمی که الان مجاهدا ازش جایی دیدید ببینید شیر خورشید با ذوالفقار. ولی ما در نهایت اگر شیری بود و خورشیدی بود، البته در درفشا بود و مثلا خارجی ها وقتی که ایرانی ها می‌خواستن بیان اینجا در زمان قدیم، وقتی که نمی‌دونستن پرچمشون چیه، خودشون شیر خورشید براشون درست می‌کردن که یعنی به مناسبت آمدن یک شاه ناصرالدین شاه مثلا به ورسای، چه می‌دونم به هر جایی، این بیرقایی به قول خودشون درست می‌کردن، شیر خورشید داشت خارجی‌ها. ولی ایرانی‌ها هنوز مونده بودن که این شیر خورشید در اثر بوالهوسی که خسرو به غیاث‌الدین که خسرو بوده و ما باید برش داریم. ولی حالا آقای چی میگه؟ آقای کسروی میگه من نیافتم که شیر خورشید چیز خوبی باشه، ولی من فکر میکنم که اگر در سنت مردم مونده حتما یک چیزی مهمیه که ما نمیدونیم. اینقدر بالاتر از آقای مجتبی مینوی زده. ولی همون زمان یکی از پادشاه‌های قاجار اعلام میکنه که شیر خورشید نماد مردم ایران و این شیر خورشید مقصود چیه؟ که نماد مردم ایرانه و قانون میده در تمام ایران هر جایی که هست. و آقای مجتبی مینوی میگه که این مزخرفاتی که این پادشاه نوشته چیزهایی است که سبب سردرگمی بقیه شده. یعنی توی داستان شیر خورشید اینه که چگونه شیر خورشید از بین رفت و جاشو فقط یک وسیله داغگویی سیک گرفت. این پرچم ما در نهایت قسمت پایین این وسیله داغگویی سیکا است که الان هست. ولی خب نگاه کنید در مرکز اسناد جمهوری اسلامی نوشته که آقای مهندس نمپارتوکی آمده خیلی مطالعه کرده، خیلی رفته دیده، کلکول کرده، نمیدونم 3 دیمانسیون 4 دیمانسیون هر اینجوری نگاه کنید چه اداها در آوردن که از آخر به این نتیجه برسن که باید یک الله رو اینجوری نوشت. ولی خب همین اول اگر میدونستن که مال سیکا همینه، خب اونا تکرار کردن به همون چیزی که سیکا ورداشتن. این مال سیکه و این بیشتر نمایندگی میکنه از اون چی که دستشون میگیرن سیکا. این اونو در نهایت این آقای مهندس دانشمند ما آمده با شعبده بازی خواسته ریاضی کنه داستانو و بالاخره مرکز اسناد اسلامی ایران میگه که بله ما بر اساس بوالهوسی که شده و شیر خورشید در از نشانی از بوالهوسی شاه‌ها بوده که خودشون دیجا تابوتی بعدم از یه حرفای دیگه، پس ما برش می‌داریم و خورشید و چیزو میگذاریم و اونو پرچم اللهدار میگذاریم. و این پرچم برای ایرانی‌ها نیست، این پرچم برای ایناست که آمادگی ببینن که برن به پیشواز امام زمان. یعنی این پرچم در نهایت اشتباهی نشان ملت ایران شده. این برای ملتی است که با این پرچم باید برن به دیدار امام زمان در روز که امام زمان ظهور میکنه. اگر میخواین بیشتر بدونید برید مرکز اسلامی اسناد اسلامی، شاید تو اینترنت پیدا کنید میتونید قشنگ ببینید. اینا رو همون آقای مهندسی که از دو کجا آباد ایران آمده بیرون همین حرفا رو گفته و